I, on the behalf of Grand Culture House, welcome to all of you, our distinguished guests, professors, and dignitaries, students, and our office fellows. از سایر بزرگان و استادان و مهمانان گرامی که در اینجا حضور به هم رسوندن، بنده از همتون خیلی مقدم استقبال میکنم، خیلی مقدم عرض میکنم به همه شما به این برنامه. بعد از این همه روز شاهد چنین برنامه‌ای هستیم که ولو با قدری فاصله به هر حال کنار هم نشستیم. مناسبت بسیار ادبی فرهنگی است و رونمایی از تازه‌های نشر کتاب رایزنی فرهنگی و همچنین اعطای حکمنامه عضویت فرهنگستان ادب ایران به 4 تن از استادان فارسی که هندی الاصل هستند.